الله الرحمن الرحیم. سلام به خدمت استادان و دوستان و بودندگان و نخبگان ایران. اسم کتاب من در انتظار جمعه آخر است. پس فکر کردم که بهتره که اینجا شدید بخونم، اونم ارمغان انتظار باشه. عنوان این غزل ارمغان انتظار. من بسیار تشکر میکنم که واقعا من نه شاعر بودم نه نویسنده. آقای قصده و تشویق جناب آقای فضلاللهی به این نتیجه رسانید که من شدبود میکنم و اون شدبود خودم را من اینجا ارائه میدم. ارمغان انتظار. سالها چشم انتظار دیدارم و شبها مشتاقانه میگردم. سالهاست چشم انتظار دیدارم و شبها مشتاقانه میگریم. سیل سرشک از چاه دل میجوشد. سیل سرشک از چاه دل میجوشد و لشکر مژگان بر نوک نیزه‌هایش دلوهای آب را نگاه داشت. و لشکر مژگان بر نوک نیزه‌هایش دلوهای آب را نگاه داشته و نمی‌ریزد به زیر که این درهای آبدار ارمغانی است از جانب نگار. نمی‌ریزد به زیر که این درهای آبدار ارمغانی است از جانب نگار. ارمغان شیرین انتظار، ارمغان شیرین انتظار. سپاسگزارم.